57 خرج ناقص 2 رضا الله اکبر حسین سریعتر از حجم آتیششون معلوم انگوش کردیم تو سوراخون آهنگتون نیافته میخوام کم نیاری ماشالله اینجا خونه ماسیش چی نیستن اینجا چی کار میکنی؟ اینجا چی کار میکنی؟ میدونی چند کیلومتر از لشکر اومدی جلوتر؟ مرد حسابی تو خونه پشتیبانه تو خونه ایران من کجا؟ منصور دو تا یدکیش سالم واسم بوده بشین پشت یکیش 2 تا از این توپا رو 3 کیلومتر ببری جلو اولین بغل فرماندهیشون تو عمق بسته میتونی بزنی اومدم هستی؟ 3 کیلومتر جلوتر یعنی 2 کیلومتر تو خاک عراق میفهمی؟ واسه من ریاضی حل نکن هستی یا نه؟ هستم ولی عقب خواستنت بگو پیداش نکردم یعنی چی بگم پیداش نکردم؟ بگی اینو بگی بابا دستور سید اینا خدا گوش نمیدی سید گوش نمیدی تو هنوزم به من اعتماد نداری ابراهیم؟ بابا من غلط بکنم سید ولی نمیفهمم تو این وضعیت جنگ چرا من باید برم سوریه آموزش رادار ببینم این همه پاسا دانشجو من بعد 2 سال با خون و دل به توپخونه سر و سامون دادم خودت که شاهد بودی که شما اینو خود کشمش بخور که هرس نخور سید به من اعتماد کردی من مخلصتم هستم تهش هر چی بگی میگم چشم خوبه ولی به حضرت عباس همه امید مردمی که زیر موشک‌های این بی‌شرفا به همین 4 تا توپه که ما باهاش عمق عراقو میزنیم تضعیفش نکن جان ابراهیم دیگه ابراهیم شما اصلا متوجه چی داری میگی؟ چی میگم؟ من میخوام خودمون تضعیف کنم شما یه بار دیگه هم هرچی از دهنت در اومد به من گفتی یا یه بار در مورد این حرف زدی من عذرخواهی هم کردم دوباره نکشش من عذرخواهی شما رو که نمیخوام شما گفتی تا وقتی صدام تو کاخش راحت خوابیده زن و بچه ما خواب راحت ندارن یادته؟ بله یادم الان قرار ما خواب راحت از چشم صدام بگیریم بیا کجا اومده؟ سوقات لیبیه عوازت هست دوتا با هواپیما اسکورت میشه تهران این محموله اوله خب زودتر میگفتی رادار پوشش بود؟ بله باید برین دمشق برای دوره آموزش موشک یکی از بچه‌هات که مطمئنه رو بذار بمونه فرایند آماده سازی پادگان و جاسازی تجهیزات چند ماهی زمان میبره فقط نمیفهمم قذافی چرا باید دلش بر ما بسوزه؟ نسوخته دشمن مشترک پیدا کرده یه نصیحت دارم واسط فراموش نکن هیچ وقت داری یگان موشکی رو شکل میدی اینجا دیگه توپخونه نیست بشه خود محور تصمیم گرفت انتخاب شدی که دستورات رو مو به مو انجام بدی سعی کن با شرایط جدید خودتو وقف بدی بریم ابراهیم جان ببین ابراهیم این موشکا شاید جنگ برام آسون تر کنه ولی برای تو که فرماندهشونی مطمئن باش سخت تر میکنه یا علی مسعود بچه ها مسعود اینجا نیست؟ رفته اتاق خودش آقا ابراهیم بله سلام شما کی برگشتی؟ چیکار داری من کی برگشتم اینجا چیکار میکنی؟
مگه الان نباید بالا سر پروژه وزارت دفاع باشی؟ بابا اونور که همه چی ردیفه. آخه استاد برگشته بودم ما نمیشد کنارشون نباشی. کدوم استاد؟ استاد دیگه دارن دخترتون رو میخوام. معلومه دانشجوها خیلی وابستن بهتون. تو این مدت که دانشگاه باز شدن جاتون خیلی خالی بود. کلی ذکر و خیرتون. امروز با یه وکیل قرار دارم. وکیل دوباره برای چی؟ نگران نباش. در مورد جزئیات وصیت‌نامه است. تو هم باید بیای. هرچی هست و نیست به اسم خدا زده میشه. اگر تا 18 سالگیش من نبودم مسئولیت مدیریت اموالش با توه. انشالله همیشه زنده باشیم بابا جان، ولی با این وضعیت جنگ خیلی رو منم نمیشه حساب کرد. من از فردام خبر ندارم. بازم اگه شما که مهندسی میخونین بلدین اینو درستش کنین؟ خراب شده یه نگاه بهش میندازم. نتونه هم بچه ها هستن. مشکلی نداره. راست میگه بابا. چی میگن؟ میگه که شما کلا نه تو کارتون نیست. لطف داره استاد. میدونین که مخالفه با ازدواج ما. نه نمیدونستم اونقدر بازه. میدونین دلیلش چیه؟ نه. بابا اعتقاد داره که شما آدم تخسی هستین. مثل مامان خدا بیامرزم. مثل خودم. بعد میگه که تو هر خانواده‌ای باید حتما یه دونه آدم عاقل باشه. مثل خودش. میشه یه دونه گوجه بذارین اینجا؟ من بذارم؟ من آخه پوست دستم حساسیت داره نمیتونم دست بزنم. بفهم. ممنون، من نهار خوردم. ناراحت شدی؟ نه. البته این نظر بابامه. نظر من این نیست. من راستش تعارف کردم. تو دسپول به من اصلا میگن چلس. چلس یعنی شیکمون. مگه دسپولی هستین شما؟ نه اونجا بزرگ شدم ماموریتی. بابام اونجا کار میکنه. ول کن دست نزن به اون کنتاکش گشاد شده نمیبینی؟ من درستش کنم بکش کنم. پدرم در اومد ابراهیم به خدا تا پدر زن جناب والا رو راضی کنم برگرده. الان برگرده بگم دارم میرم سوریه 5 ماه. لازم نیست بهش بگی کجا میریم. بگو امنیتیه درک میکنه. امنیتیه یعنی چی امنیتی؟ اصلا من تو رو میشناسم. تو گیرت استاد نیست میترسی. معلومه که میترسم. آقا من ترسوام. من بزدلم. اصلا بزم. چه گیری کردیم دوماد خانواده شما شدیم؟ دیوونه. عملیات بلفج میریم. میریم سوریه جنگه. میریم یه دوره آموزشی و فشرده میبینیم برمیگردیم. به من نه نگو اینقدر. نه. حالا تیمت چند نفرن؟ فعلا 4-5 نفر. اومدم همینو بگم. هاشم صبوری بعد از انقلاب فرهنگی برنگشت دانشگاه. رفت با بچهای جهاد خط تولید کاتیوشا رو که آلمانیا ول کرده بودن رو راه بندازه. کسی باور نمی‌کرد بتونه، ولی نتیجه کارش هیچ ید نمونه اصلیش کم نداشت. یه ذره بدقرقه ولی فعلا یکی از بهتریناست. زمان سوزشش کمه. زمانش رو کم بیشتر کنیم جواب میده. نیم ساعت دیگه مهندس میرسه. ما رو تو این وضعیت ببینه هممون اخراج کرده. جعفر بدنه رو 2 سانت کوتاه‌ترش کن. 2 سانت تا بیشتر نشه. عبدالله فامیلیشو بچه‌ها نمیدونستن. استاد تعمیرات ماشینای سنگینه. عبدالله دارن اینجا رو میزنن. بجو باید بریم. من تا چیزایی که میخوام از این لکنته با نکنم انجام نمیخوام. کلی تانکای غنیمتی عربو که هیچ کاریشون نمیشد کرد و راه انداخته.
علیرضا هم که رفیق خودمه، بچهای کاربلد قدیمی دانشگاه است. تا پارسال یکی از فرمانده‌های پشتیبانی مهندسی بود. سید جان شما بگین که من رو حرف شما حرف نمیزنم، ولی آخه از من بهترم هست. این بچهای طفل معصوم من چه کارشون کنن؟ بعیده بشه به این راحتی راضیش کرد، مگه اینکه کپون صدمتی رو خرجش کنیم. قسم نده سید جان. چشم. یا علی. این اوضاع که ما هنوز نیامده فرستادنمون کرمانشاه، همین امروز فرض که دکمه خوشگله پرتو بزنیم. وقت صدامه که باز فوش ما به ما هم میدی، همه رو خودت میخوای بزنی ابراهیم. بچه‌ها دستور شلیک بیاد دیگه، کسی منتظر ما نمیمونه، خودمون آماده کنیم. بلافاصله باید شلیک کنیم. رسیدیم سریع آماده میشیم. علیرضا تو تمرکز کن رو شناسایی محل پرتو و مختصات. سوخت آماده سازی ماز با تو عبدالله، خود موشک‌ها و ستاب نهایی هم باشه. ای جونم. یه تعداد بچهای فنی هم از تهران میان کنار دستتون، سعی کنین سریع آموزششون بدین. خدا خیرت بده. آقا ابراهیم اینا رو بذار تو دست دادم با بنزین بشون. سلام. من بسیزی پاسدار مجتبی دستیردی هستم از شهر شهید. خب بابا تلویزیونه مگه اینجوری صحبت می‌کنی؟ اینو بگیر ببینم. آقا ابراهیم شما این؟ من آقا شما. بگیر. آقا ابراهیم. آقا ابراهیم. سلام. من بسیزی پاسدار مجتبی دستیردی هستم. میدونی تونل کجاست آقا مجتبی؟ بله. از همین در پشته بریم چند کیلومتر بریم میرسیم. با ماشین میشه رفت؟ بله. بیا بهم نشون بده. ماشاءالله سوغاتی چی آوردی؟ ابراهیم کجا رفت؟ کیش میش به من نمیسازه. مادرمون که میره مشهد برامون زرشک میاره. این دعا خونده است. تو گیر و گرفتاری یا بدجوری کمکمون میکنه. بفرما. چه هم مونده؟ یخته دیگه. تمام این زاده ها و تونلا رو درست شدنشو من با همین جفت چشام دیدم. چه شبایی که من اینجا نگهبانی ندادم. تو دمای زیر 20 درجه یخ زدم. سگ دنبالم کرد، زن تسخیرم کرد. دیگه جونم برای خدا قبول کنه ازت. منصور تو رو از کجا پیدا کرده؟ آقا شما فرماندهی میگم. منصور دومادمونه. پسر خوبیه. آقا اینم دعا خونده است. از مشهد اومده تبرک. آقا فقط این چیزایی که گفتم بین خودمون بمونه. من قول دادم کسی نفهمید. دیدین برای آدم حرف در همینه؟ همینه. محمدی درو واکن، فرمانده اومده. واکن درو یالا.
يلا اطلع برا اطلع. علیک السلام. رسیدن بخیر. چند ساعت اومدن؟ نشد بهت بگم. آقای کریمیان شما روز اول باید به ما میگفتی. این بچه‌ها 5 ماه غربت نکشیدن، امروز دم شلیک آدمای قذافی بیان برامون شلیک کنن. گوش نمیدی دیگه. گفتنش فقط بچه‌ها رو سرد می‌کرد. و شما تا همین الان پنهانش کردی برادر من. من که نمیتونستم اینا رو بسپرم دست یه تعداد آدم کارنابلد. الانم فرمانده شمایی، بدون دستور فرمانده ایرانی هیچ کاری انجام نمیشه. بعدم این چه بحثیه؟ شما وظیفت رو انجام بده. الان تنها چیزی که مهم اینه که شلیک به موقع انجام بشه. چه شما چه لیبیایی‌ها. وقتش که الان همه چیز آماده شلیکه. هنوز امام اجازه ندادن. ولی شما آماده باشین. آقا ابراهیم حواست باشه مدیریت پادگان و لیبیایی‌ها با توه. هر چی میخوام براشون مهیا کن. خوب و بعد الان دستمون زیر ساطورشونه. من باید برم. یا علی. فرماندهشون میخواد ببیند. سلام. من ابراهیم شریفی ام، فرمانده پادگان. عليكم السلام. نادي المترجم. مترجم. عجيبين الإيرانيين. سكناتهم كأنها أكواخ ويمشوا من غير رجل. هيك كلهم سيدي. ما في فرق بين المهندس والأجير. صدام ارتكب نفس الخطأ. انقضى بحالنا وشكلنا وهجم علينا فبغى في المشاكل. يبدو أنا وأنت ينتظرنا الكثير من المفاجآت معه. أهلا بكم في إيران. شكرا. مع أنني كنت أتوقع استقبالا أفخم من هذا، ولكن إنه لشرف عظيم بالنسبة إلي أن أقاتل إلى جانبكم يا جنود آية الله. لهذا فإن فريقي جاهز على أعلى مستوى، وأتمنى أن يكون فريقكم جاهزا بنفس المستوى. قواتنا كلهم خبراء في اختصاصاتهم لا تقلق. اصحاب والسراء الآن. سيكون لدينا اجتماع في أقرب فرصة لمناقشة واجباتكم. عفوا أنا لا أتكلم العربية جيدا. قبل ذلك علينا أن نؤهل هذا المكان لنستطيع العيش معا بضعة أشهر. أراك بخير. قائمة التي نريدها. مبلمان، آباژور، گرامافون، قلیون. آقا ما میسپاریم از خون سارتوتون رو خوب بیارن. شما به چلو. اندازه 4 تا جهیزی وسیله خواستن ابراهیم. اینطور که معلومه کار ما اینجا تمومه دیگه. باز این قاطی کرد. بابا تو چرا بهت بر نمیخوره علیرضا؟ تو سوریه حداقل نزدیک میذاشتن موشکا رو ببینیم. اینجا درم بستن رومون. خوش باله مسعود که مون تهران نیومد اینجا این وضعیت رو ببینه. بابا این موشکا همونه که تو دسول داشتن روزی 200 کشته میگرفتن. علیرضا از اول معلوم بود قرار نیست ما با یه همچین ماشین کشتاری شلیک کنیم. ماشین کشتار؟ بابا تو کلا پرتیا. امرو فرا که امام دستور شلیک بده تو کجایی؟ تو آشپزخونه داری واسه اینا تهدید نونی در میاری. امامی که من میشناسم اجازه شلیک به شهرها رو نمیده. بابا همش نمایشه بر ترسونان صدام 100 بار دارم بهت میگم. منم 100 بار بهت گفتم به همین خیال باش. بس دیگه هاشم. بس. ابراهیم جان برادر شما دستور بده چیکار کنیم؟ خوابگاه رو میدیم متی میل بیایی. وسایلتون رو بزنین یه جای دیگه. چشم. ساخت و ساز آماده کردن لیست امکاناتی هم که خواستم با خودمونه. آدم از بیرون نمیتونیم بیاریم تو پادگان. دم شما گرم آقا ابراهیم. دم شما گرم. ما رو از کارمون کشیدی بیرون 5 ماه بردی تو کشور غریب زیر دست افسر سرنگ عجمی خفت دادی که واسه خودمون بشیم متخصص. بعد میایم اینجا مستشار بذاری ولا دستمون عملگیشو کنیم. آره شما کلا یه مروری بکن. به نظرم یه جای کار بد میلنگه داداش. هاشم جان ولم کن بابا تو رو قرآن. هاشم ولش آروم شد درد و دور عید بود اونش بذارش مسئول تعمیرات خاک. آقای برادر اسم شما چی بود؟ جونم آقا مجتبی. آقا مجتبی. از امروز آمار کشته‌های موشک بارونا رو در میاریم می‌نویسی یه جا می‌کنم جلوی چشمم باشه. خب چشم. منصور جانم این بچه بین ما چی میخواد؟
مطمئنه گزینش شده است. ترتوش در توی هیچ نمیشه در آورد. آقا ببخشید این آمار کشتار از کجا باید زنگ بزن؟ این چرا اینجوری میکنه؟ برادرشو منافقات تو بغلش زدم. حساب مساب درستابی نداره، به پرپاش نپیچ. سر طولک خود باشه. Notte giorno di giorno girando delle belle curvando in riposo narcisetto adocino d'amor delle belle curvando in riposo narcisetto adocino d'amor non caprai questi bei pennacchini quel cappello leggero e galante quella fiora, quell'aria brillante, quel verniglio donnesco color, quel verniglio donnesco color. Non che avrai quei pennacchini, quel cappello, quella fiora, quell'aria brillante. Non che avrai farfallone amoroso, notte giorno di giorno girando, delle belle curvando in riposo, narcisetto adoncino d'amor. Delle belle curvando in riposo, narcisetto adoncino d'amor. Tra guerrieri cofre al banco, داشتم میبردنش پیش قاضی، خدا غم کرد من رسیدم. غلطی هم کرده؟ نه فقط مشروب خورده. دیگه؟ برای چند نفرم ایجاد مزاحمت کرد. سيد إبراهيم عندي عويلة كانت وصلوا تغرين للراوت يسلبوا مني كل حاجة وعد نعود توجیش کن اینجا ایرانه. برای این کثافتکاریاش بیشتر باید نگران ما باشه تا سلیمان. پروندهش باز میمونه، فعلا هم ممنوع خروجش. تو میتونی بترسونش. سيد إبراهيم بیا عقب امزش عبدالله بچه‌ها رو جمع کن. دست و شلیک. السلام عليكم. عليكم السلام. كيفك؟ الحمد لله. كان يجب أن أذهب لأهنئك. تناول كرسيا واجلس. ما زال للتسلية. صدر عم بإطلاق. يا للحماس. مبارك عليكم. وأي نقطة في بغداد يجب علينا أن ندكها؟ مصفاة كركوك. هل تمزح؟ مصفاة كركوك نقطة عمياء خارج المدينة، قصفت أم لم تقصف هذا لا يغير شيئا، لا بالنسبة إليكم ولا بالنسبة إلى العراق. عندك معرفة جيدة بالأراضي العراقية؟ إبراهيم لا يجوز أن تضيعوا فرصكم. في مثل ظروفكم هذا القرار ليس له أي منطق عسكري. هذا ليس قرار عسكري. أكيد. آية الله إنه يرى أمورا نحن لا نراها. أمرت قوتي ليساعدوكم في تمهيد المعدات حتى نستقر في الموقع. لازم أن يتم الإطلاق قبل شروق الشمس. كان مظهره قويا شرسا مقتدرا، وكان جسده يهز جميع الناس ومعظم الآلهة. هل تعرف شيئا عن آرس إله الحرب ابن زيوس؟ لست مقتنعا بهذه الأمور. أنا أيضا قبل ذلك كنت أعتقد أن عبادة الأصنام التي صنعناها بأنفسنا ضرب من الغباء، ولكن تلك الأصنام في ذلك النفق في قلب الجبل التي لم نصنعها لا أنا ولا أنت، ولا يمكن لمخيلتنا أن تستوعب كيف صنعت، أمر مختلف تماما.
خاصة عندما تصبح بوضع عمودي. قطعا أنت تقف أمام القوة الأروع في هذا العالم. هذا الإله المصنوع يدويا يستحق السجود له والتضحية من أجله. وهذا الحفل له طقوسه الخاصة ولا يمكن أن يشهده أي يمكن. بصفتي كقائد كتيبة لازم أن أحصل شخصيا في الموقع. فريق حمايتك فقط. ثق بي يا إبراهيم. لماذا أنتم جميعا تضعون نفس العطر؟ ابراهیم جان، چی شد؟ مبارک باشه. زدیم. خورده به هدف؟ تهران که تماس گرفتیم تایید کردن. خود رادیو بغداد هم اعلام کرده ساعت 5 صبح کارخونه سیمان متروکه کرکوک بمبگذاری شده. ببین اینا چه ناکسی هن، گفتن بمبگذاری نگفتن موشک. کارخونه سیمان؟ آره دیگه. نبایدم تایید کنم موشک‌های ما رو، از ترسشونه. الان کجا؟ کیا؟ لیبیایی سلیمان. اونا که فرستم یه رستوران خوب تو تاقوستان. ابراهیم عزيزي من بعد الصلاة. هذه حفلة رمي الجمرات. أخيرا اهتز عرش الشيطان. افرح يا إبراهيم. اتفقنا على المسبات. لا يوجد إصابة بدون خطأ. مسافة مسا الاسمنت حتى المسبات أكثر من 8 كيلومترات. خطأ استهداف هذه الصواريخ أقل بكثير من هذا. هذا قرأته في الكتب يا إبراهيم. أما في الواقع فإن الصاروخ هو الذي يحدد هدفه. عادة لا يخطئ. المصنع أو المصفاة لقد تمت الحجة على صدام. لكن هذا الحجم من الخطأ في مدينة مثل بغداد يؤدي إلى كارثة. الكارثة هي في الصواريخ التي تتساقط على رؤوس أطفالكم ونسائكم. هذه هي الكارثة.
أظن أن هذا يناسب فتاة في العاشرة مني. زدن بغداد واقعا حکم امامه؟ آوردی؟ کسی ندیده؟ نه وقتی نظافت رفتم. اینا چیه؟ اونجا که گفتیم فقط همین بود. گذاشته تو گفت صندوق. دنبال چی میگردی ابراهیم؟ آقا میخوایم برم واکنم گفت صندوقو؟ نه ابراهیم علیرضا این مختصات رو نقشه در بیار بجا. اینجا دیگه کجاست؟ حداقل 6 کیلومتر باشگاه افسران فاصله داره. بیسیم بزن به منصور. بیسیم بزن. اونجا نقطه کوره ابراهیم. سخت بشه باشون تماس گرفت. منصور صدا میشنوی؟ من شلیک کنم. دستوره مگه میشه جلو شلیکو گرفت؟ ابراهیم جان علیرضا الان وقتش نیست. الو چی گفت؟ موشک
12 متری شلیک شده از سمت ایران صاف وسط باشگاه افسران عراق فرود اومد. آقا مبارک، تبریک میگم، زدیم به هدف. تبریک میگم، مبارک صاف زدیم به هدف. برو شیرینی بیار پسر. قند بیار، قند که داریم. حالا گفتم واسه فردا هم دستور شلیک داریم، مختصاتو بعدا اعلام میکنن. آقا چقدر کیف کردیم، خیلی کیف داد. صدامو بگو، اولی و دومی رو خوردی، سومی هم فردا میزنیم، چهارمی پنجمی هم میزنیم. آقا بزنیم هم سیگار بکشیم. ابراهیم داری چی کار میکنی؟ ابراهیم 24 ساعت کار میکنی میمیری دیگه، نه؟ بیا من این موشک رو با بدبختی از سید مهدی نگرفتم آکمن پسم بدی، بریزشون بیرون ازش سر در بیار. خب؟ چه آدم بی ملاحظه هستی؟ چرا بازش کردی؟ مسعود یه زمان بهم بده که یه دونه از اینا میسازیم. این هیولا که میبینی های تکه، شوخیه مگه؟ جنگ شوخی نداره. خوب هنوز ازت نخواستم بردشو برسونی تا تل‌آویو داری اینقدر نق میزنی. نمیتونی بگو یکی دیگه رو جایگزینش کن. اولم کسی رو نداشتی جایگزین کنی. 600 کیلومتر از کرمانشاه کوبیدی اومدی که چی؟ ضد حال بزنی به من؟ نه. خواستم ببینم این موشکا تو عمل تا چه خطا براشون منطقیه. اگه تولید شوروی باشه خیلی کم. چیزی که رو کاغذ در میاد رو عمل هم میشه روش حساب کرد. بعدش هم دیشب دقیق باشگاه افسران رو زدیم. چطور مگه؟ تو محاسبه مختصاتشون یه نقطه‌ای پیدا کردیم که با مختصاتی که بهشون اعلام کردیم مغایرت داره. محاسبه مختصات دنگ و فنگ داره ابراهیم. بعید میدونم همینجوری محاسبات یه جای پرت رو داده باشن. حالا کجا هست؟ نمیدونم چجور جاییه. یه جایی وسط بغداده. فهمیدنش کاری نداره. از کجا؟ از خودشون. خودشون؟ همین اسرای عراقی. آقا میگه دلم برای خونه آدم تنگ شده، هر کاری بگید انجام میدم. اینجا کجاست؟ هنا لا توجد محافظة عسكرية. توقفوا عن قتل الأبرياء. آروم محاسبتو بیار پایین. لا تصر. بعدی. تعال. شنو المقابل؟ در قبالش چی بهم میدین؟ ما نمیدونیم اینجا کجاست ها. ما پای میز مذاکره ای. الافراجانک اطلق السرايك. احلف المرة اللخ. بشرفي. ابراهيم جان اینقدر رو نده به اینا. الحركة الوطنية الليبية. بهاي المنطقة يعيش أعضاء من هاي المجموعة المعارضة لعقيد معمر القذافي. تماس بگی با منصور بگو شلیک امشب متوقف کنه. ایران جان مطمئنی تماس بگیرم؟ مطمئنی؟ زنگ بزن عباس. ببین مطمئنی؟ اشتباه گفته باشی با من طرفی ها. ترجمه کن واسش. از همون شلیک اول مشخص بود دارن مقدمه چینی میکنن هر نقطه‌ای که خودشون میخوان بزنن. بعدن توجیهش هم میکنن خطای طبیعی شلیک بوده. اونا اگه قصدشون جای دیگه بود همون دیشب میزدن. درست بعد از شلیک موفقمون، زمانی که نیاز داریم بلافاصله هدف بعدی رو بزنیم که طرفمون بره تو موضع ضعف، با دستای خودمون ترمز خودمون رو میکشیم. ما مختصاتی که از اسم اینا اگه نافرمانی نیست پس چیه؟ به خدا نذار این حرف بزنم، همین الان بلند میشم میرم. خب بذار ما هم حرف بزنیم. میگم مختصاتی که ازشون استخراج کردیم وسط محله مسکونی لیبیایی معارض قذافی، چرا باید مختصات این نقطه رو در بیارن؟ برای چی اجازه نمیدن نیروهای ایرانی موقع شلیک باشن؟ اینا که انقدر دقیق میتونن بزنن تو شلیک اول چرا اون همه اختلاف داشتن؟ تو چرا فکر میکنی اختلاف صدام و قذافی یه کشفی که فقط خودت ازش سر درآوردی؟ جفتشون تشنه رهبری منطقه، بذار هر بلایی میخوان سرهم بیارن. عوضش این شلیکا میشه خون تو رگای کشور. ابراهیم مردم صداشون در اومده، میفهمی؟ آقای کریمی ساکت. میدونی همون دوتا شلیک باعث شد چند تا نهاد و سازمان بین المللی که 4 سال خفه خون گرفتن مجبور بشن سکوتشون رو بشکنن؟ این جنگ همه چیزم ازم گرفت، ولی دیگه انقدر بی‌شرف نشدم. بفرما سید، بی‌شرف هم شدیم. من فقط همینقدر میدونم جای این موشک‌ها وسط خونه زندگی زن و بچه مردم نیست. هر زن و بچه ایرانی عراقیش هم فرقی برام نداره. ما هم واسه همین اینجاییم، ولی طرف دین حرفا سرش نمیشه. اول باید حالیش کنی که واقعا موشک داری، که اگه شهر بزنه شهر میزنیم. یه چیزم بدون ابراهیم، تهش جنگه.
شاید یه جایی مجبور شی بین زن و بچه خودت و زن و بچه اونا یکی رو انتخاب کنی. سید من 10 سال تو مسجد چشمم دهن شما بود، خوب بد و با شما از هم جدا کردم. کدوم طرف واسطایی؟ چرا چیزی نمیگی؟ من این حرفا رو نمیفهمم. خب اگه قرارمونیم صبر امام تا الان برای چی بود؟ الکی اسم امامو وسط نکش. کاری که کردی دقیقا نافرمانی از دستور امام بود. چه مداری که میتونی برامون بیاری؟ محاسبه دقیق مختصاتشون تو گاف صندوق میذارم، میارم براتون. بیارمشون؟ مدارک بیار. سید یه روز دیگه هم صبر میکنیم. نکن این کارو سید. سید یعنی چی؟ بعدم برات توضیح میدم. سید مهدی خواسته. فردا بگیر. همین امشب میخوام منصور. مشتبه میتونه. ابراهیم بتونستن الو. بدم. میگم به علیرضا بگو نمونه مدارکی که میخوایم و شبیشو بهش نشون بده، کامل توجیهش کنه. خب خودت کجایی؟ چجوری پیدا کنم؟ من خونه مسعودم، بهم خبر بده. آقا ابراهیم دست در کن. چرا بهم نگفتی؟ چند وقت داره سراغ تو میگیره. اما میدونست نمیرسی بری ببینیش، بهش خبر داد بیا. خب همینو میگفتی. ابراهیم تو آقای دکتر رو برای شام نگردم. آقای دکتر الان سفره میاد. مسعود دستتون درد نکنه. ممنون. تو اینجا چیکار میکنی؟ همیشه برم ببینمش. برای چی؟ آقا من سر کار تو هم وقت نمیکنم برم دانشگاه ببینمش. بله میبینم چقدر سر کار منی. آقا هست. ابراهیم بفرمایید. چایتون سرد. اون تازه رو بذار سر سفره. آقای دکتر اگه اجازه بدین من هدا رو ببرم بذارم سر جاش. به هر حال شرمنده دیگه. من باید میومدم خدمتتون. این کلید خونه گلپایگانه. یه دستی هم به سر روش کشیدم. اون قابل سکونت هست. به پدرت نگفتم که بیادبی نشه. ولی هدا رو بردارید برید خانوادگی اونجا زندگی کنید. استاد هدا اینجا جاش امنه. میشه خانواده‌ام خیالتون راحت اتفاق بیفته. از کجا معلوم؟ چشم. من میگم قبول کردم میفرستمشون. ولی اگه موندن انقدر نگران نباشیم. بقیه مردم دارن چجوری زندگی. الو. الو. صدا میاد. الو منصور. الو. منزل آقا مسعود. آقا ابراهیم. خودمم بابا. منصور چی شد؟ ابراهیم جان شمایی. مشتبه گیر افتاد. سلیمان رو دست زد بهمون. الان دارن جمع میکنن برگردن تهران. ابراهیم. شرمنده‌ام. صبر کن صبر کن. ابراهیم. شما بریم پایین من میام. خدا رو ببریم پایین. منصور به استاد کمک کن. میگم میام دیگه شما بریم. خب بگو چی؟ مدارک رو گیر نیاوردیم. ولی پیگیرشون میشم تا تهران. باشه فقط تا تهران حتما باهاش بیام. ولش نکن منصور. چشم ازش برمی‌داری. سلام. مش مسموع. خفه شو بابا. لحسن الهزم تفتح العقائد. أرسل سيارة حتى تأخذك من أمام الفندق. أتجاهل كل هذا ولو بلغا. أكلمك بعدين.
تؤمل أن تأتي لتعتذر. نتكلم عن الذي يجب أن يعتذر عندما نعود إلى القاعدة. الآن عرفت لماذا كل العالم ضدكم في هذه الحرب. كنت أظن أننا صادقون مع بعضنا. ونحن كنا نظن هكذا. أنت لا تفهم مدى أهمية انتصاركم في هذه الحرب بالنسبة إلينا. بالعكس، أنا أفهمك. ولكن يجب أن تفهم أنت أننا لا نقاتل من أجلكم. اسمعني يا رائد، ما دام أنا موجود كل طلقة صاروخ من هذه الأرض يجب أن تكون حلال. لست موجودا بعد. أنت لا تقرر هذا. هذا ليس قراري. إنها أوامر قائدكم. آقای کریمیان، میشه چند دقیقه آقایون بیرون باشن؟ باشه، چند لحظه میشه بیرون باشن. معلوم هست اینجا چه خبره؟ بفرما بشین توضیح میدم. بیا بشین ابراهیم. یا ولی تو شرایط فعلی راه دومی نداشتیم. بعدش هم فرمانده جدید وارد نکردیم که یکی از بچه‌های خودمونه. اگه بچه‌های خودمونه 2 هفته دیگه دوباره تو همین نقطه ای. شک نکن اگه مثل تو رفتار کنه میرسونمش به همین نقطه. بذارین خودمون شلیک کنیم ای کریمیان. حرف زدن با تو این دور باطل میمونه. تو اصلا میدونی همین امروز 50 تا میراژ فرانسوی تو بغداد تخلیه شده؟ میدونی همین الان 100 تا قرارداد تسلیحاتی با غولای اسلحه سازی جهان رو میزشونه و وقت من اینجا تو این طیاره که سوختشو به زور گیر میارم از این کشور به اون کشور آوارم که 4 تا اسلحه فکستنی پیدا کنم که اونم تو با تشخیص خودت زمینگیرشون کنی. ابراهیم، شما مطمئنن خودتون میتونن شلیک کنن؟ از اولم قرارمون همین بود. قرارمون این نبود. همین الانش هم لاشه و 2 تا موشکی که شلیک کردیم افتاده دست افسرها آمریکا و شوروی. دارن بررسیشون میکنن. امروز فردایی که لو بره این 2 تا موشک از انبار کدوم کشوری اومده بیرون؟ ما که نمیتونیم همه تخم مرغامون بچینیم تو ثبت غیر خودیا. سید موشکه، اسباب بازی که نیست. اگه بلند شه تو خاک خودمون بشینه زمین شما میتونی جواب بدی؟ با این نگاه تا الان نصف خاکو داده بودیم رفته بود. ایشالله که تو نگران خاکی نه چیز دیگه ای. منظورتون چیه؟ منظورم خیلی مشخصه. با گذشته که داشتی انتخابت از اول اشتباه بود. جا واسه جنگیدن زیاده. میخوای بهت شک نکنیم؟ جا تو عوض کن. اینجا جای انتقام شخصی نیست. شما هم بهم شک داری سیه؟ فردا بعد از نماز صبح جلسه شورا عالی دفاع برگزار میشه. انشالله مجوزش برات میگیرم. اگه مطمئن نبودم خودمون میتونیم شلیک کنیم تو این موقعیت نمیذاشتمتون. عمر فکر نکنم اوسکری از این طرز حرف زدن خوشش بیاد. یه انشالله هم بگی بد نیست. آقا اگه پولونکو بشکنیم نتونیم شلیک کنیم میدونی چه فاجعه ای میشه؟ همین الان هم اینا مانورهای تبلیغاتشونه که ما بلوف زدیم. اگه نتونیم با فاصله منطقی شلیک هرگز. ابراهیم بمونیم دیگه. آره 2 روز وایسیم. من چند تا خونه هماهنگ کردم. ببینین بعد برین راحت. موندن ما منتفیه بابا جان. منتفیه؟ چرا؟ نه بمونیم تهران 2 روز تو هفته برای چه من نگه داریم. من تصمیم نگرفتم، خواست استاد. شما هم قول دادی دیگه. فرقی داره؟ مجبور بودم. ما همین سفری دسپولم بیخبر اومدیم. به خواست شما نرگس خانم فقط یه نوشته برای بنده خدا گذاشتیم. حالا فکر کنیم بگیم دخترتون هم می‌خوایم بیاریم اینجا زندگی کنیم. حق داره مادر.
الان توی اوضاع احوال بمباران بسپول تهران امن‌تره. منم خیالم راحت تره. خب پس عکاسیش چی میشه؟ هیچی دیگه میذارم کنار. الانم که انقدر خدا کار داره که اصلا وقت نمی‌کنم. لازم نیست بذاری کنار. تهران هم میتونی عکاسی کنی. قرار ما عکاسی از شهر جنگ زده بود. آقا میخوای من با استاد صحبت کنم؟ حرف من روش تاثیر میذاره. حرف بزنم؟ نمیتونم، من قول دادم. شما بیخود میکنی بدون مشورت زنت قول میدی در مورد آیندهش. بعد نهار شما میری زنگ میزنی به این بنده خدا خیالش راحت باشه که رسیدی. بگو چشم. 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 چشم بابا چشم. ما زودتر میریم خونه آماده شیم برای عروسی. خدا رو هم میبریم. شما هم تلفنتون رو بزنین زود بیاین. اینجوری قرار بود از بچه‌ها مراقبت کنی؟ میدونی از دیشب چند تا شهر رو زدن؟ آبادان، اندیمش، اهواز. بی خود دلشوره نداشتم. ابراهیم تو به من قول دادی یه بهونه‌ای میاری برای نرگس، وگرنه خودم جلوشو میگرفتم. بابا جان، نرگس میخواد باهاتون حرف بزنه. یه لحظه گوشی صبر کنید. گوشی. برو یه پماد بگیر برای بچه. سلام به استاد نمونه. قبل از اینکه استاد باشم پدرتم. احترام حرفی که میزنم واجبه. قرارمون این نبود نرگس خانم. نه اصلا حق با شماست. از نظر شما هیچ وقت حق با من نیست. بابا کدوم عقل نه سلیمی گفته تو وضعیتی که کل شهرهای جنوب داره تخلیه میشه مردمش میرن جاهای امن دست بچه یه ماهه معصومو بگیرین ببرین زیر بمبارو. بابا دل من مثل سیر و سرکه داره میجوشه واسه هدا. ناراحت. خدا که حالش خوبه. اصلا اونطوری که شما فکر میکنین نیست. الان زندگی عادی جریان داره. مردم دارن زندگیشونو میکنن. ببین نرگس من زورم نه به تو میرسه نه به ابراهیم، ولی اگر حق پدری گردنت دارم همین الان بی حرف و بهونه وسایلتون رو جمع میکنین و برمیگردین تهران. گوش میدی چی میگم یا نه؟ نرگس. بله بابا جان. خانواده ابراهیم هم راضی کنیم باهاتون بیاد. صلاح نیست تو این وضعیت اونجا بمونم. بله چشم. این پماد بچه مال کی بود؟ پماد شما. برای صورت هم میشه استفاده کرد؟ بله بله برای صورت هم میتونی استفاده کنی. بچه دیگه؟ بله بچه. آقا باقی پیله.
موشکن، زن و بچه مردم دارن شهید میشن، قلب امام به درد اومده از این مصائب. آقا اصلا چه ضمانتی وجود داره که این آقایون بتونن این کار رو انجام بدن؟ لا اله الا الله. به نظر شما من اگه مطمئن نبودم اصلا میومدم مطرحش کنم؟ هی میگین ضمانت خیلی خوب. من خودم همه این تیم تضمین میکنم. خوبه؟ یا توقع داریم منم برم یکی بیارم که منو تضمین کنه؟ نفرمایید سید جان. نظر جمع مثبته. قرار شد یه فرصت بدیم. خدا پدرت بیامرزه سید. توکل بر خدا. بریم ببینیم. دیگه مخاطب رجزای صدام ما چند نفریم؟ یا علی علیرضا، بین بچه‌ها تو آخرین نفری بودی که فکر می‌کردم باهاش به مشکل بخورم. برگرد تو تونل، وقت این تردیدا نیست. دستم به کار نمیره. جنگمون واسه ما یه معصومیتی داشته بیاییم. اگه ما قرار شهر بزنیم دیگه رو چی وایسادیم؟ تو نگران معصومیت خودتی نجای. نگران اون دیواری که دور خودت کشیدی خاک نشینه رود. من از این موشک‌ها میترسم ابراهیم. اگه بریم تو این بازی دیگه رفتیم. دیگه به رسمیت شناختیمش. میدونی ناموست بره خودت بمونی یعنی چی؟ چاره ای نداریم. این بازی شروع شده، ما هم چه بخوایم چه نخوایم وسطشیم. الانم بهم یا مختصات دقیق بده یا برگرد برو تو همون قارت که صدای زجای زن و بچه مردم به گوشت نرسه. خب چی؟ گیربکسش درگیره ولی راه نمیفته. همه چیو چک کردی؟ من همه چیو چک کردم ولی نمیدونم چه منگیش. باشه نمیشه که اینو با لیفترات تکونش داد. این وقت برق به سیستم هدایت نمیرسه. جنراتور وصله؟ آره وصله. برق پشت تابلو بنو هم نمیاد. رابط وصله؟ آره اونم وصله. ابراهیم کار خودشونه. دستکاریش کردم. فکر اینجاشو دیگه نکرده بودیم. سید، من متوجه شرایط کشور هستم. چشم. خداحافظ. بچه ها چند تا عملیات موفق تو خط داشتن. میدونی معنیش چیه دیگه؟ یعنی همین روزا عراق شهرها رو میزنه. 72 ساعت بهمون وقت دادن. شروع کن. ما 12 تا ایراد پیدا کردیم. خب یه تعداد قبل از اینکه وارد ایران بشن دستکاری شدن که تعمیر میشن. تو موشک تهران هم همین مشکلات ما داشتیم. یه تعدادی هم فکر میکنم قبل رفتنشون دستکاری کردن. خب یه سری قطعات هم که باز کردن با خودشون بردن. دستگاهی تعیین مختصات هم کار نمیکنن. ماهواره هم که باید اطلاعات مکانی رو بدن آمریکایی هم که اونم روم بستن. مسعود،
زن دکتر کیانی بگو چند تا گروه از اساتید توجیه کنه مستقیم باشون در تماس باشین. لازم هم شد حضوری بیان بالا سر کار. آزمایشگاه و کارگاهشون هم در اختیار باشه توی مدت. هر چی امکانات داریم بعد بیاریم وسط. یه گروه نقشه برداری هم بیاد دستی مختصات محاسبه کنن. گرفتی؟ یا اول فرست. نه حسین پشت مغزن اصلا هوا نمیاد. چون مدار ایپیکا برق ایپیکا نه نداره میگم. بالا هیچ کدوم میگم نداره. قطعاتی که بهراشم بردن رو چیکار کنیم؟ 72 ساعتی که نمیتونیم بسازیمشون. تیم سلیمان الان تو خونه ونکه. قطعات حتما اونجاست. خونه ونک براشون مثل سفارت میمونه. ببین چجوری بریم توش؟ قرار نیست کسی بفهمه ما میریم اون تو. 4 جهت خونه رو چک کردیم. از در حیاط وارد میشید میرید تا برسید به در اول. اینجا آشپزخونه است. ادامه میدید از پلا میرید بالا طبقه دوم. صندوق توی یکی از اتاق‌های این راهروه. پس عملاً بعد از تمام خونه رد بشیم. دقیقاً. واسه همینم واسه اینکه لو نریم موقع همه خونه رو تخلیه کنیم. رسول جان برق قطع کنیم. بچه‌های مسجد آژیر قرمز. مسیر خروج همون راهی که ازش رفتیم. راه دیگه ای نداریم، وقت هم نداریم. مفهومه؟ مفهومه. یا علی. شمالی بود یا جنوبی؟ ته راه رو اتاق شمالی. قفله. بازش کن. بنداز اینجا. زیر تختو بگرد. منظور چی شد؟ پیدا کردیم؟ داریم میگردیم. بدون وقت نداریم. کجاستش به؟ عباس همه جا رو گشتیم. فکر کنم جابجاش کردن. مگه میشه؟ خونه 24 ساعت تحت نظر بوده. علاش تدخلني تصيح اطلع شوف لي شنو صار الوضع. مسئول کی داره بیاد تو ساختمون؟ چی؟ منو نگاه میکنید بیاین بیرون.
مسئول وسایل تو زیر زمینه. تنها جایی که بهش اشراف نداشتی من اونجا بود. اخر یا سلیمان وقت چرا نیومد؟ مشتاق چه غلطی داری میکنی؟ این یه ذره بچه با کله خربازیش میندازتمون تو دردسر. مشتبه اومد. میدوستمش. خود سر شدی. بس خود هر غلطی میخوای میکنی. اگه برای سرت موجه و خواهردش چی میدادم؟ چه غلطی دارین میکنین؟ این از کجا پیدا شد؟
انتبه، ملفك مفتوح. ما أخليك تخرج من إيران للأبد. امشي. وایسا باقا بگیرو برم. صابر داشت میومد سمت خونه. کجا بودی؟ اتفاقی اینجا خب مثل جن پیدا شد. اصلا نفهمیدم از کجا اومد. شرمنده. یا مصطفی رسول خونه ونکو بگیر، سلیمانو بکش پشت خط، 2 دقیقه معطلش کن. سيدي عندك اتصال عاجل. ابراهیم موشک تو وضعیت جنگیه. بیشتر از این صلاح نیست صبر کنیم. بریم تو سنگه برای شلیک. مسعود همه چی چک کردی؟ 4-5 بار. مطمئنی؟ آره. پناه بگیریم.
خدا رحم کرد سر جنگی نترکی. فهمیدی چی شده؟ ببین ذوب شده. نباید ذوب میشد. قلابیه. یه چیزایی خونه ونک جا گذاشتین. آقا ما هر رو میشد گشتیم. فقط همون یه دونه ضربه بود. کلا ول مطلی ما. لیبیایی ها باهوش‌تر از اون چیزی بودن که فکر میکردیم. آقا میگم وزارت سپاه و بچهای صنایع اینا نمیتونن یه کاری برامون بکنن؟ بچهای جهادم شاید بتونن. آقا چی میگین؟ بابا اینا آلیاژهای مخصوصه. اکسید CMC تو دمای بالای 2000 درجه مقاومه. ساخت و فرمدهیش هم به خدا کار هر کسی نیست. پس کار کیه؟ باید به این آلیاژ برسیم. الان هم همتون برین تهران، هر ارتباطی دارین فعال کنیم. ابراهیم کرمیان از صبح 10 بار زنگ زده. دیگه چیکارش کن؟ ما قاطعاً صریحاً اعلام میکنیم که از این به بعد با تمام امکاناتمون، با هواپیما، با توپخانه، با موشک، مراکز صنعتی عراق رو ولو در قلب بغداد هم باشه هدف قرار خواهیم داد. ابراهیم، من همیشه از تو میترسیدم. وقتی اومدی خواستگاری نرگس شک نداشتم که قرار دخترم و مال خودت کنی. صبح سید مهدی اینجا بود. چرا فکر میکنی جوابی که باید به تو بدم با جوابی که به فرماندت دادم فرق میکنه؟ یوم امکانات این مملکت در اختیارتون بوده. الان نمیخوای هیچ کاری بکنی؟ ببین ابراهیم، بعد از رفتن نرگس هر شب با این کابوس خوابیدم که قرار خدا رو به سرنوشت مادرش دچار کنی. حالا هم اومدی به بهانه تکلیف اخلاقی منو بندازی وسط یه کاری که یه عمر نتونم از سنگینی عذاب وجدانش کمر راست کنم. تا حالا به این فکر کردین اگه به علم این سلاح برسیم شاید اصلا پرونده جنگ بسته بشه؟ بعد اون موقع چطور میتونیم با وجدانتون کنار بیایم وقتی میتونستین تمومش کنین نکردین؟ نمیتونم کمک بکنم. نمیخوام اون بلایی که اون شب پشت تلفن سر من اومد سر کس دیگه هم بیاد. 100 برابرش سر من اومد. برای همین وایسادی که انتقامشو بگیری؟ این وصله ها به من نمیچسبه. واسادم این بلا سر کسی دیگه ای نیاد. فکر میکنی با این خبرهایی که هر روز میبینم و میشنوم جیگرم نمیسوزه؟ کاش نفسم زودتر بند میومد تا نبینم این همه بمباران و کشته شدن مردم. رو آلیاژی که خواسته بودین قبلا تو آزمایشگاه کار کردم. مشخصات دقیق بدین میسازم براتون قطر رو. چند روزه؟ بهتره بپرسی در ازای چی؟ چی؟ تنها دلیل زنده موندنم. خدا؟ من نرگس رو بدون مادرش بزرگ کردم. خدارم میتونم بزرگ کنم همه جوری که دوست داری. فقط این بار کاری که برای نرگس نکردم برای هدام کن. پدرشم دیگه نباید باشی. تا زمانی که تو و خانوادت باشین من فقط پدر بزرگشم. ولی اگه فرض کنیم همه تون تو اون انفجار دسفول کشته شده باشین دیگه من همه چیزشم.
اینجوری خیالم راحته که از دستش نمیدم. وگرنه به هیچ قیمت دیگه‌ای حاضر نیستم برات این کارو بکنم. البته بهت حق میدم که نپذیری. آقا جون وقتمون خلاف میکنیم. اینا همش آزمون خطاست. چیکار کنیم؟ مگه چاره دیگه ای داریم؟ ابوالفضل داریم. چرا نداریم؟ خدا وکیلی شما به من زودتر میگفتین، من خودم میساختمش. آقا ابراهیم اون پروژه لوله توپا رو مگه من تو 2 ماه نساختم؟ تو فقط به من 2 ماه زمان بده. 2 ماه؟ آقا 1 ماه. من 1 ماه درش میارم. میدونی در روز چند تا کشته میدیم؟ بابا وحی نازل نشده که حتما ما خودمون باید شلیک کنیم. تو هنوزم به سلیمان و تیمش امید داری؟ نه، ولی به خودمونم امید ندارم. ابراهیم من نوکرتم. تا الانم هر چی گفتی گفتم چشم. الانم که میبینی هر کاری میکنیم نمیشه. منم نمیتونم تو این وضعیت به خودم کنار بیام. عذر منو قبول کن. یا علی. مگر من و شما چند سال دیگه هستیم؟ مگر شماها چقدر میخواهید عمر کنید؟ عبرت بگیرید از این حوادث تاریخ. تاریخ معلم انسان است. تعلیم بگیرید از این حوادثی که در دنیا واقع میشه. این وصیت‌نامه هایی که شما وقتی سر پستت نیستی هیچ فرقی با سرباز فراری نداری. شرمندم سید، امیدت کردم. به نظر من تو هر کاری میتونستی کردی. کریمیان رفته با لیبیایی ها حرف زده، راضیشون کرده. قرار شده با یه فرمانده جدیدی برن کرمانشاه. فکر میکنی بازم میتونی منو مخ بگیری؟ چند روز میتونی سید؟ خیلی زور بزنم 2-3 روز، ولی تو میتونی؟ ابراهیم دعا کن برام سید. حالش شد. کریم اینجوری دوست داره. و در این دنیا شرف را بیمه کرد و در اون دنیا هم رحمت خدا را بیمه کرد. ما و شما هم خواهیم رفت، مثل چمران بمیرید، مثل این سربازهایی که در مرزها کشته میشوند بمیرید. هرگز
نخو میارمت بیرون. ابراهیم جانم بیشم خدا آمد هستش. آروم باش. آروم باش. صابون عطری حساسیت. نرگس منو ببین. منو ببین. نرگس. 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 نرگس منو ببین. بهتره هیچ نشونه ای ازت تو زندگیش نباشه.
عليكم أن تجدوهم بسرعة. أي شيء يحدث لهذا الصاروخ لن يكون هناك مجال للتفاوض. بریم برای عمودسازی. ابراهیم من که میگم ریسک نکنیم. به نظرم چیزی نیست. من همه چی رو چک کردم. آلارمشم به خاطر قطعاتیه که خودمون ساختیم. مطمئنی؟ آره مطمئنم. آقا میگم بزنیم نشد خراب میشیم. مجتبی این همه راه نیومدیم که دست خالی برگردیم. شلیک میکنه یا علی. سید من با شما تماس میگیرم. تموم آقا ابراهیم. بچه‌های یگان بمونن، شما از الان مرخصی. آقای کریمیا ما حرف نزن، حرفامونو زدیم. منصور از الان فرمانده تویی. موشکو بخوابونیم برمیگردیم پادگان. مسئولش کیه؟ نمیشنوی چی میگم؟ میگم مسئولش کیه؟ اسلحه رو بده من. شما هم مرخصی. کله شعبازی‌ها رو بذار کنار، بهشون بگو هر کاری میگم انجام بدن. ما تا اینجاش اومدیم، بقیه‌اش هم میتونه. دفعه قبلم تا اینجاش اومده بودی که ما افتضاح به بار آوردی. این فرق داره. آره فرق داره، چون دیگه قرار نیست تو شلیک کنی. مملکت که مسخره شما نیست. تمام این مدت با همه مخالفتام ته دلم دعا میکردم شلیک کنی، ولی نکردی. از الان دیگه مسئولیتش با منه، نمیتونم ریسک کنم. ما همه کارا کردیم، فقط کافی این شاسی رو بزنیم. 15 ثانیه صبر کنی همه چی تمام میشه. مسئولیتش رو قبول کن کریمیا. با چه ضمانتی؟ برگردید پادگان، فردا سلیمان و تیم شلیکو انجام میدن. ما امشب شلیک میکنیم.
مجبورم نکن بازداشتت کنن. بهتر یه تیم بفرستی هممونو بازداشت کنن. ما رو از بازداشت نترسون آقای کریمی. خدا کنه شلیک کنی ابراهیم، وگرنه این بار خودت مجبوری تا کمر جلوشون خم بشی تا راضی بشن دوباره برامون شلیک کنن. خدا کنه شلیک کنی. علیرضا بگیر. چیه؟ تو بزن. چرا من ابراهیم؟
سلام. سلام. حالت خوبه؟ الحمدلله خوبم. ببخش دیر شد. ابراهیم جان، من رو تو و تیمت خیلی حساب کردم. خیالم راحت باشه شما میتونین بسازین. بودجهش خیلی زیاد میشه. ما پژوهشمون کامل، خیالتون راحت. من اگه مطمئن نبودم خودم نمی اومدم. ایشالله. انشالله. حالا خیلی رو برد و 2000 کیلومتر تاکید نکن. میذارم حساب، خیال پردازی جدی نمیگیرم. بذار من خودم یه باشه باش مطرحش.